هی یو، خوش اومدید به کانال دبست. امروز اومدیم راجع به 3 تا از بزرگترین سگ‌های دنیا صحبت کنیم. پس اگه براتون جالبه که بدونید 3 تا از بزرگترین سگ‌های دنیا چیا هستن، بریم که با هم ویدیو رو ببینیم. یکی از بزرگترین سگ‌های دنیا گریت دین یا غول مهربونه. این نژاد از نوادگان سگ‌های سرابی و کاریه و به کشور آلمان زمانی که قوم آلن که یه قوم ایرانیه و به اونجا کوچ کرده برمیگرده. اجداد این سگ طبق اطلاعات و نقاشی‌های قدیمی که وجود داره به 100 سال پیش برمیگرده. به سگ گریت دین به دلیل قدرت و اهمیتش لقب آپولوی سگ‌ها رو دادن. توی زمانهای گذشته از این نژاد سگ برای شکار حیواناتی مثل گراز استفاده می‌کردن و امروزه بیشتر به عنوان یه نژاد خونگرم و دلسوز شناخته میشه. گریت دین یک سگ شجاع و سرزنده است و رفتارهای دوستانه و قابل اعتمادی داره. گریت دین ها سگ‌های بزرگ و عضلانی هستن و اندام‌های تراشیده و سر و بدن مستطیل شکل دارن. گریت دین در ظاهر ترکیبی از شأن، قدرت و ظرافته و با اندازه بزرگ خودش بدنی قدرتمند، خوش‌فرم و یک دست عضلانیه. دین یکی از نژادهای کاری بسیار بزرگه اما منحصر به فرد، به طوری که ترکیب کلی اون باید در حدی متوازن باشه که هرگز دست و پا چلفتی به نظر نرسه و با گام‌های بلند و قدرتمند حرکت کنه. گریت دین ها طیف وسیعی از رنگ‌ها رو دارن، مثل گریت دین خاکستری، خالخالی، قهوه‌ای مایل به زرد و مشکی. قد گریت دین های نر حداقل 81 سانتی متره و ماده حدود 76 سانتی متر یا بلندتره و وزن گریت دین های نر چیزی حدود 60 تا 90 کیلوگرم و وزن گریت دین های ماده چیزی حدود 45 تا 60 کیلوگرمه. گریت دین ها به دلیل زیبایی که دارن توی مسابقات نمایش سگ شرکت میکنن، ولی برای اینکه صلاحیت شرکت تو این مسابقه رو پیدا کنن قد نرها حداقل 76 سانتی متر و قد ماده حداقل 71 سانتی متر باید باشه. این سگ‌ها دوست دارن در کنار انسان‌ها زندگی کنن و ترجیح میدن داخل خونه باشن تا بیرون از خونه. نگهداری از سگ‌های گریت دین هزینه‌های زیادی داره و گریت دین ها سگ‌های باهوشی هستن و آموزش‌های اولیه رو به راحتی یاد میگیرن. آموزش این سگ باید از سن 2 تا 8 ماهگی شروع بشه و اگه برای اولین باره که میخواین از سگ‌ها مراقبت کنین، این نژاد سگ مناسب شما نیست. یکی دیگه از بزرگترین سگ‌های دنیا آیریش وولفهاند یا تازی ایرلندیه. آیریش وولفهاند متعلق به ایرلنده و شاید براتون عجیب باشه، اما این سگ قابلیت مبارزه کردن با گرگ رو داره و میتونه از گله جلوی گرگ‌ها محافظت کنه. با اینکه این نژاد از سگ برای مبارزه با گرگ‌ها تربیت شده، ولی اصلا رفتار خشونت آمیزی با انسان‌ها ندارن و با اونا خوب رفتار میکنن. آیریش وولفهاند یکی از قد بلندترین نژادهای سگ توی دنیاست. این پشمالوی بلند توی گروه سگ‌های شکاری بوده و خیلی مهربون و خانواده دوسته. وقتی روی دو پای خودش میسته قدش نزدیک به 1 متر میرسه و برای همین جزء نژادهای قد بلند حساب میشه. از سگ آیریش وولفهاند در زمانهای قدیم برای کشیدن عرابه‌های بدون اسب استفاده میکردن. وقتی این سگ ایرلندی نگات میکنه، چشمهای تیره و براقش رو میتونی از زیر ابروهای پشمالوش تماشا کنی. این نژاد پوششی خشن و عضلاتی قوی داره که موهای بلندش به رنگ‌های خاکستری، سیاه، قرمز، سفید و حنایی دیده میشه. این سگ غول‌پیکر دندون و آرواره‌های بسیار قدرتمندی داره. پوزه بلند، چشمانی درشت، گوش‌های کوچک و نرم با بافت مخملی، گردن بلند و قوی از ویژگی‌های ظاهری این نژاده. قد آیریش وولفهاندهای نر به حدود 86 تا 89 سانتی متر و ماده ها به 81 تا 86 سانتی متر میرسه. از نظر وزنی نرها بین 64 تا 68 و ماده ها بین 52 تا 64 کیلوگرم هستند. این سگ ایرلندی عاشق بازی کردنه، به خصوص در فضاهای باز. در واقع یکی از خصوصیات این نژاد بازیگوشیه و برای همین نیاز به فضایی داره که بتونه حداقل 2 بار در روز به مدت نیم ساعت در اونجا آزادانه بدوه و بازی کنه. این نژاد سگ پیاده روی رو هم خیلی دوست داره و ازش لذت میبره، ولی فقط حواست باشه که تحرک و ورزش 1 تا 2 ساعت قبل و بعد از غذا برای حیوان ضرر داره. نکته مهمی که در مورد این نژاد از سگ باید بدونید
میکنید اینه که وقتی سرپرستی یه توله ولفهاند رو بر عهده گرفتید، تا زمانی که هنوز به سن 6 ماهگی نرسیده نباید خیلی پیاده روی کنه و فقط اجازه 5 دقیقه پیاده روی در طول روز رو داره. یکی دیگه از بزرگترین سگ‌های دنیا ماستیف انگلیسیه. عظیم و با ابهت اولین کلماتی هستن که با دیدن سگ ماستیف انگلیسی به ذهنتون خطور میکنه و این نژاد میتونه مراقب خیلی خوبی از خونه و خانواده‌تون باشه. نژاد ماستیف انگلیسی از بریتانیا سرچشمه گرفته. این نژاد بسیار قدیمیه، به طوری که نقاشی‌هاش در 3000 سال قبل میلاد در بناهای تاریخی مصر به تصویر کشیده شده. این نژاد 55 سال قبل از میلاد در کنار سربازان بریتانیایی می‌جنگید. سزار دسته‌ای از ماستیف‌ها رو به روم آورد و در اونجا این سگ‌ها رو به عنوان گلادیاتورهای میدانی به نمایش گذاشت و اونها رو مجبور کرد در نبرد با انسان‌های گلادیاتور، شیرها، گاو نر، خرس و در نبرد سگ با سگ شرکت کنند. سگ‌های ماستیف انگلیسی بعداً در میان دهقانان انگلستان محبوب شدند، تا جایی که از اونها به عنوان محافظ شخصی، محافظ در برابر گرگ‌ها و سایر شکارچیان خطرناک و همچنین به عنوان یک سگ همراه استفاده می‌کردند. ماستیف انگلیسی دارای سری بزرگ و سنگین و مربعی شکله و یه فاصله مشخصی بین چشماش داره. پوزه این سگ نصف جمجمشه و چشمان قهوه‌ای تا تیره با اندازه متوسط داره که با یه ماسک سیاه از هم جدا میشه. این سگ‌ها دارای موهای کوتاه و براق هستند و در رنگ‌های حنایی، طلایی، زردآلویی، نقره‌ای و طرح ببری دیده میشن. سگ‌های ماستیف نر قدشون حدود 76 سانتی متر و سگ‌های ماده قدشون حدود 69 سانتی متره. وزن سگ‌های نر تقریباً 72 کیلوگرم و وزن سگ‌های ماده تقریباً 68 کیلوگرمه. علیرغم ظاهر بسیار بزرگ، ماستیف‌ها دارای قلب‌های کوچکی هستند. این سگ‌های با محبت به عنوان غول‌های مهربان شناخته میشن و به خاطر روح مهربان، رفتار آرام و طبیعت خانواده دوستشون شهرت پیدا کردن. شاید براتون جالب باشه که ماستیف‌ها از درگیری بین اعضای خانواده خوششون نمیاد و اگه ببینن که اعضای خانوادهشون در حال مشاجره هستن، پادرمیونی میکنن. این سگ‌ها از بیرون سرسخت به نظر میرسن اما بسیار حساسن، به طوری که در صورت برخورد نادرست باهاشون ممکنه خجالتی یا پرخاشگر بشن. به طور کلی ماستیف‌ها سگ‌های آرومی هستن ولی سگ‌های جوان‌تر بازیگوش‌ترن، اما اغلب با بالغ شدنشون یه تنبلی خاصی درون اونها شکل میگیره. روتین ورزشی به تناسب اندام و انگیزه ماستیف شما کمک میکنه. سعی کنید به سگ خودتون اجازه بدید حداقل 30 تا 60 دقیقه یا بیشتر هر روز بازی و ورزش کنه، حتی اگه این مدت زمانی به چندین جلسه در طول روز تقسیم بشه. خب مرسی که تا اینجا همراهمون بودید. لایک و کامنت و ساب و بتره کنید و منتظر ویدیوهای بعدیمون باشید. تا ویدیوهای بعدی، بدرود.